من 16 سالم بود و با رتبه 160 بدون سهمیه وارد دانشگاه شهید بهشتی شدم. سلام جناب پروفسور. سلام. بازم ازتون سوال داشتم. بفرمایید. راسته که شما از 16 سالگی رفتین دانشگاه؟ آره من 16 سالم بود و با رتبه 160 بدون سهمیه وارد دانشگاه شهید بهشتی شدم و اتفاقا به عنوان جوان‌ترین دانشجو بهم جایزه ویژه دادن. چی شد که رفتین رشته پزشکی؟ پدرتون پزشک بودن؟ نه، من پدرم کارمند بانک بود و خب چون برادران همه پزشک بودن فضای خونمون پزشکی بود و خود منم به این رشته علاقه‌مند شدم و وارد حرفه پزشکی شدم. خیلی‌ها پرسیدن که پروفسور بودن یعنی چی؟ خب طی 20 سال گذشته من 15 جلد کتاب چاپ کردم، بیش از 115 مقاله تو بهترین مجلات دنیا چاپ کردم و خب به خیلی از کشورهای بزرگ دنیا، کشورهای اروپایی سفر کردم و علم خودمون رو بروز رسانی کردیم و محصول این همه کارهای پژوهشی و آموزشی خب این شد که استاد تمام یا همون پروفسور. خیلی ممنون. مرسی.